سلام. سلام. حالت چطوره؟ خوبم. خوش آمدی. متشکرم. میشه خواهش کنم خودتو معرفی کنی؟ من سنت مینانی هستم. فاطمه اردشیر هستم. زهرا عباسپور هستم. آتنا آلو. چند سالی بود؟ 11 هستم. 10. کلاس چنده بود؟ 5. من کلاس 6 ابتدایی. 5. خب چی نوشتی برامون؟ من درد دلمو برای حضرت فاطمه گفتم. توی یه نامه با حضرت زهرا سلام الله درد و دل کردی؟ چه جالب. میشه خواهش کنم بخونی؟ به نام خدا. سلام خانم فاطمه زهرا. اگر شما بودید به عقیده من هیچ آدم بدی بین خانم‌ها نبود. با سلام به حضرت فاطمه زهرا سلام الله. من کتابی درباره زندگی 14 مسئول از دوستم قرض گرفتم و تازه قصه زندگی شما را تمام کردم و از موقعی که درباره زندگی شما زیاد خواندم و مادرم قبلا درباره شما زیاد به من گفتن، شما را الگوی زندگی خودم قرار دادم. سلام عرض می‌کنم فاطمه زهرا سلام الله. من الان مالزی هستم و دور از فامیل خانواده‌ام هستم. خیلی دلم برای آنان تنگ شده. یا فاطمه زهرا سلام. میخواهم با شما حرف بزنم. البته اگر وقت دارید. میخواهم با شما درد و دل کنم. شما برای من یک الگو هستید. خیلی خوب است که ما با هم اسم هستیم. پدرم اسم من رو فاطمه گذاشت تا من از شما الگو برداری کنم. یا فاطمه، نمیدانم از کدام مشکلم بگویم، از کدام دردم شروع کنم و به کدام دلتنگیم ختمش دهم. من اول از همه از شما میخواهم که همه و خانواده‌ام سالم و سلامت باشند و مشکل‌ها و گرفتاری‌هایشان برطرف شود. دلم میخواهد هرچه آرزو در دنیا دارم برآورده شود، مخصوصا اینکه من برگردم پیش خانواده‌ام. ما باید شما را الگوی خودمان قرار دهیم. اگر شما پیش ما باشید هیچ رازی برایم نمی‌ماند. یا فاطمه، دلتنگ اولادت حضرت مهدی عجل الله هستم. نمیدانم در این دنیا مشکلاتم را به چه کسی بگویم. و بعد برای ظهور آقا امام زمان عجل الله دعا میکنم که زودتر ظهور کنم و مشکلها و گرفتاری‌های همه را برطرف کنم و آدم‌های نادان و خلافکار را مجازات کنم و دنیا را پر از نیکی، عدل و عدالت کنم. آرزو دارم که زودتر امام زمان عجل الله ظهور کنند و دنیا را پر از نیکی کنند. فاطمه یعنی دور کننده آتش جهنم. خب پس من باید دور کننده جهنم از خود و خانواده هم باشم. کمکم میکنی تا در این راه موفق باشم؟ شنیدم که فرموده اید همیشه در خدمت مادر و پایبند او باش، چون بهشت زیر پای مادران است و نتیجه آن نعمتهای بهشتی خواهد بود. من این حدیث را امروز یاد گرفتم و سرلوحه کارهای خود قرار خواهم داد. من در تمام زندگیم شما را الگوی خودم قرار دادم و در تمام مشکلاتم از شما کمک می‌خواستم. مشکلات زیادی دارم، آنقدر زیاد است که نمی‌توانم آن را بنویسم. حدود 1 ماه دیگر من آزمون بسیار مهمی دارم و قبول شدن در این آزمون برای من بسیار مهم است. یا حضرت فاطمه، دوست دارم تمام امامان و پیامبران را ببینم و از آنان سوالات زیادی بپرسم. من دلم می‌خواهد بدانم آن مردان بزرگ، امامان و پیامبران همگی چگونه آنقدر خوب شدند. طبق گفته‌هایی که ما همه از شما شنیده‌ایم، همه باید به مادر خود احترام بگذاریم. روز تولد شما روزی پرمهر و محبت است. من هر روز به پای تقویم می‌رفتم تا ببینم روز تولد شما کی میشه، تا آن روز مبارک را با خانواده‌ام جشن بگیرم. از همه مهمتر این که از شما میخواهم که مریض‌ها شفا پیدا کنند و آدم‌ها فقیر ثروتمند شوند و مشکل و گرفتاری نداشته باشند. یا فاطمه زهرا، من از صمیم قلب شما را دوست دارم و میخواهم در راه شما پیش بروم. در تاریکی‌ها به من روشنایی می‌دهید. شما یکی از 4 زن بهشتی هستید. واقعا خوش به حالتان. من خیلی دوست دارم بدانم که قلب شما در کجاست. شبی خوابی دیدم که مردی سبزپوش که روی صورتش هم پارچه سبزی بود من رو به کوچه تنگ و تاریکی می‌برد و میگفت میخواهم قبر بیبی را به تو نشان دهم که یکو از خواب پریدم. خیلی بد شد که نتوانستم بفهمم قلب شما کجاست. اینکه یه خدایی بالای سر ما وجود داره و همیشه ما را از تنهایی
در میاره خیال مرا راحت میکنن. من همیشه به این فکر میکنم که خداوند خیلی ما را دوست دارد و ما نعمت‌های زیادی داده. اینکه آنقدر نعمت داریم و از آن استفاده نمی‌کنیم خیلی بد است. یا حضرت فاطمه، تنها آرزوی من دیدن روی نورانی حضرت مهدی عجل الله است. یا فاطمه، سلام من را به حضرت مهدی برسان و به او بگو من و همه مردم جهان منتظر آمدنش هستیم. خدایا تمام مریضان را شفا بده، همه آنان را خوب کن، مردم فقیر را ثروتمند کن و آرزوی خیر تمام مردم را برآورده کن. و از شما میخواهم که خودم سالم و سلامت باشم. سال تحصیلی جدید 92 را به خوبی پشت سر بگذارم و امتحانهایم را به خوبی بدهم و نمره معدلم مثل ترم اول 20 باشد. من دوست دارم به بهشت بروم و من بگویید چه کار کنم. و چه الگویی بهتر از شما. من شما را خیلی دوست دارم و همانند خیلی از دختران دنیا الگویم را شما قرار میدم. من آرزو دارم که همیشه روح شما شاد و سلامت باشد و از شما میخواهم که همه مریضها را شفا دهید و فرزندتان حضرت مهدی علیه السلام زودتر ظهور. راستی یادم رفت به شما بگویم اسم من نیز مانند شما زهرا است و برای همین است که در تمام زندگیم شما را الگوی خود قرار دادم و آخرین آرزوی من این است که هنگامی که از پل صراط گذشتم و وارد قیامت شدم شما شفاعت من را به خدا بکنید تا انشاءالله وارد بهشت بشوم و یکی از خدمتگزاران شما باشم به امید روزی که بتوانم حضوری با شما سخن بگویم. از نظر من شما و حضرت علی و پیامبر سرچشمه تمام خوبی‌ها و مهربانی‌ها و علم‌ها هستید. من از ته دل در شما و خاندانتان درود و سلام می‌فرستم و تشکر. متشکرم عزیزم. عالی نوشت. سلوا جان، ما چرا باید زندگی 14 معصوم و ائمه رو بدونیم؟ به چه درد ما می‌خوره؟ به خاطر اینکه بدونیم میشون که ازشون الگو بگیریم و به خاطر اینکه دینمون اسلام رو باید در مورد این چیزا بدونیم. آخر در دو دلت با خانم فاطمه زهرا نوشته بودی که من شما رو الگوی خودم قرار دادم. میشه بگی چرا؟ به خاطر اینکه خانم فاطمه زهرا خیلی زن خوبی بودن. یکی از زنای بهشتی اند و بهترین مادر برای فرزندشون بودن. فاطمه جان یه بار دیگه میشه خواهش کنم معنی اسمتو بگی؟ یعنی دور کننده آتش جهنم. تا حالا شده که تو خواسته باشی یه کاری بکنی، مثلا یه کار بدی بکنی، بعد یه دفعه یاد معنی اسمت بیفتی و این بهت کمک بکنی که دور بشی از اون بدی؟ بله. شده؟ میتونی بگی یادت هست که مثلا چی بود؟ بله، یه روز نمیخواستم نماز بخونم، اعصابم خورد شده بود. ولی وقتی که یاد حضرت فاطمه و یاد خدا افتادم باز ترسیدم، بعد رفتم نمازم بخونم. میشه بگی ما چه جوری میتونیم خانم فاطمه زهرا رو خوشحال کنیم؟ ما وقتی با انجام دادن کارهای خوب یا وقتی که نماز میخونیم براشون دعا کنیم یا وقتی کارهای کلا خوب میگه همه‌شون میتونیم باشیم و همیشه خنده و شاداب. ما با رفتارامون و با کردارامون میتونیم حضرت فاطمه زهرا از خودمون خوشنود نگه داریم و دوری از گناه و بدی. تو الان با خانم فاطمه زهرا درد و دل کردی؟ الان حست چیه؟ الان فکر میکنی چه حسی به دست داری؟ حس خوب میگه فکر میکنم که خانم حضرت فاطمه زهرا هم نام من خونده. تو فکر میکنی از مالزی هم خانم فاطمه زهرا حرفای ما رو بشنون، درد و دل ما رو بشنون، به ما نگاه میکنن؟ بله، من مامانم به من گفتن که شما هر جا که بری اگه دلت پیش خانم فاطمه زهرا بشه اون حتما بهت نگاه میکنه، حتما صداتو میشنوه هر جا که بری. تو هیچ فکر کردی که اگر مثلا مامان یه روز خونه نباشن یا مثلا مامان حضور نداشته باشه چه اتفاقی میفته؟ به نظر من مادر یه عشق واقعیه و وقتی که یه عشق تو خانواده نباشه خانواده واقعا از هم میپاشه، دیگه نمیشه تو اون خونه زندگی کرد. اگه تو خواسته باشی یه خواهش
از خانم فاطمه زهرا می‌خوام چه خواهشی؟ یه خواهش میکنم خواهش کنم که همین حیزان شفا بده و یه کاری کنه که هیچ کسی هیچ وقت تو هیچ دردسری نیفته. متشکرم عزیزم. ممنونم. خداحافظ.